This course comprises a book entitled Persian Language Teaching. In Persian, آموزش زبان فارسی. کلید تمرین 110. 1. از شنیدن اون آهنگ دلم واز شد. 2. خواهش میکنم حرف مرا به دل نگیرید. 3. دست از سر او بردار. 4. دلمان برایتان تنگ می شود. 5. سعی می کنم او را به درس خواندن دلگرم کنم. 6. آیا حرفهای من او را دلسرد کرده است؟ 7. من از دست این سگ مزاحم به تنگ آمدم. 8. این نامه برایتان دردسر فراهم می کند. 9. دلت چی میخواد؟ 10. دلم نمیاد اذیتش کنم. 11. مگه دلت براش میسوزه؟